شما اگر از هر تکنیک دیگه برای دوخت گوشه های پارچه های حریر استفاده کنید قطعا نتیجه کار به این زیبایی نخواهد بود. موقع دوخت پارچه های حریر ممکنه با این مشکل روبرو بشین، چون پارچه های حریر خیلی سر هستن و به راحتی نمیتونید روی سطح کار ثابتش کنید. از طرفی ممکنه یک درز رو در پارچه حریر بدوزید و تار پود اون درز خیلی زود از همدیگه باز بشه. این به این معنیه که برش و دوخت پارچه های حریر ترفندها و تکنیک های خاص خودش رو داره که قراره تمام این ترفندها و تکنیک ها توی این ویدیو بهتون آموزش داده بشه. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای دیدن این ترفندها و تکنیک ها تا انتها همراه من باشید. اولین کاری که برای برش پارچه های حریر میتونیم انجام بدیم اینه که روی سطح کارمون رو یه پتوی پرزدار پهن بکنیم. منظورم پتوهای گلباف یا پتوهای مخمل و لطیف نیست. اون پتو اگر که روش پارچه رو پهن کنین به خاطر لطافتی که داره پارچه بیشتر سر میخوره. پتوهای پرزدار مثل پتوهای مسافرتی پرزدار یا پتوهای سربازی، پتوهایی که ضخیم هستن، این پتوها مناسبن برای اینکه شما بتونید پارچه حریرتون رو راحت روش پهن بکنید. ببینید من الان پارچه حریر رو پهن میکنم روی سطح میزم. روی میزم یک پتوی سربازی پهن کردم و ببینید این پرزا باعث میشه که پارچه من چفت بشه توی این پرزها و کمتر تکون بخوره، کمتر لیز بخوره و من بتونم راحت‌تر این پارچه رو برش بزنم. خب کار دیگه ای که میتونین بکنین اگر که این پارچه پرزا رو ندارین میتونین از یه پارچه کتان یا یه پارچه جین استفاده بکنید. این رو روی سطح کارتون پهن بکنید. حالا پارچه حریرتون رو روی این پارچه بذارید و برش بزنید. این پارچه هم پارچه کتان یا پارچه جین هم کار پتوی پرزدار رو برای شما انجام میده. پس یا پتوی پرزدار یا پارچه کتان یا جین زیر پارچه حریرتون بذارید. اگه هیچ کدوم از اونها رو نداشتین میتونین زیر سطح کارتون یک کاغذ الگو یا کاغذ روزنامه بذارین. الان من کاغذ الگو گذاشتم، میام و پارچه حریرم رو روی کاغذ الگو میذارم. این کاغذ الگو هم باعث استکاک میشه و نمیذاره. ببینیم پارچه من زیاد تکون نمیخوره. هیچ وقت پارچه حریرتون رو سوزن نزنید چون خیلی سریع تار و پودش از هم باز میشه. با کمک وزنه میتونین روی اون محلی که هست قرارش بدین. حالا الگوهاتون رو روی همین پارچه میندازین. ببینین الگوها رو به این صورت روی پارچه حریرم میذارم، به کمک وزنه فیکسش میکنم و پارچه و کاغذ زیری رو با همدیگه برش میزنم. و برای این کار شما حواستون باشه که از اون قیچی که همیشه استفاده میکنید استفاده نکنید، چون ما با قیچی مخصوص پارچه نباید کاغذ برش بزنیم. با یه قیچی دیگه این پارچه رو برش بزنیم. برای برش پارچه های حریر سعی کنید از قیچی های نوک باریک استفاده کنید. قیچی ها نوک‌هاشون سایزهای مختلف داره. سعی کنید قیچی که نوکش باریک تره برای برش پارچه حریر استفاده کنید. دیگه ای که برای برش پارچه های حریر میشه انجام داد اینه که از یه اسپری آب استفاده کنم. سطح میزی رو که قرار پارچه رو روش پهن کنن یه مقدار آب اسپری میکنم. حالا پارچه حریرم رو پهن میکنم روی این میز به صورت یک لا. ببینید این آب باعث شد که پارچه بچسبه به سطح میزم. به صورت یک لا پهنش کردم. حالا به کمک یه خطکش یا با کمک دست این سطح رو صاف میکنم. الان اینجا ترکی پارچه است. میخوام اون ترکی رو بیارم بذارم سر این. دوباره قسمت رو هم یه مقدار آب میزنم. اونقدری آب نمیزنم که پارچه من خیس خیس بشه، فقط یه رطوبت بگیره. خب حالا میام و این رو هم میذارم اینجا. الان این پارچه کاملا فیکس به میز. با یه خطکش هم میتونم اینجاها رو اگر چین یا لیویر هست اینها رو صاف بکنم و الان دیگه این پارچه آماده است برای برش.
این چند تا روشی رو که بهتون گفتم اگر که هر کدوم رو انجام بدین خیلی راحت میتونید پارچه‌های حریرتون رو برش بزنید و دیگه موقع برش پارچه حریر شما سر نمیخوره. از این روش ها برای برش پارچه های لطیف، حالا علاوه بر حریر، حتی کرپ حریرهایی هم که جنس نازکی دارن و پارچه ها یا پارچه های سر دیگه میتونید استفاده کنید. خب این از برش پارچه های حریرمون. پارچه های حریر قلق های دوختی خاص خودشون رو دارن. در ادامه قلق دوخت پارچه های حریر رو بهتون آموزش میدم. اولین نکته‌ای که برای دوخت پارچه‌های حریر باید بهش توجه کنین استفاده از سوزن مناسبه. سوزن مناسب برای پارچه‌های حریر سوزن شماره 11 یا سوزن شماره 9. و نکته مهم دیگه این که شما هر وقت میخواین پارچه حریر رو دوخت بزنید باید سوزنتون رو عوض کنین، حتی اگر سوزن سالمی باشه، چون که سوزن‌ها بر اثر استفاده کردن نوکشون سابیده میشه. برای پارچه حریر شما حتما باید سوزن نوک‌تیز استفاده بکنید. پس حتما سوزن شماره 11 و 9 برای هر لباس حریری استفاده بکنید. خب حالا من میخوام این دوتا درز پارچه حریر رو به همدیگه بدوزم. روش‌های مختلفی رو ممکنه شما دیده باشید. یکی از این روش‌ها اینه که از یه تیکه کاغذ روزنامه استفاده کنیم. این کاغذ رو زیر پایه چرخمون بذاریم، پارچه رو روش بذاریم و دوختمون رو انجام بدیم. من این روش رو نمیپسندم. برای پارچه های کشی این روش رو بهتون آموزش دادم، ولی برای پارچه های کشی برای پارچه های حریر من این روش رو نمیپسندم، چون پارچه حریر به قدری ظریفه که شما زمانی که بخواید این کاغذ رو از پارچه‌تون جدا بکنید ممکن تار و پود پارچه‌تون از همدیگه باز بشه. پس باید خیلی محتاطانه با پارچه های حریر رفتار کنید. دوختی که خیلی میتونه دوخت خوبی باشه برای پارچه های حریر به این صورته که شما اون دوتا درزی رو که قراره به همدیگه بدوزین رو از سمت رو کنید. یعنی الان پشت به پشت و رو به سمت شماست. اینجا روی من روش نوشتم، اینجا هم روی پارچه است. پس ما درزمون رو برخلاف بقیه درزها که از قسمت پشت میدوزیم این دفعه از سمت رو میدوزیم. میذارم و دوختم رو انجام میدم. حالا برای دوخت توجه کنین، شما سوزن چرختون رو همین ابتدای کار نذارین، به خاطر اینکه این پارچه خیلی ظریف و حساسه. این سوزن باعث میشه که پارچه شما توی کار پیشبر فرو بره. یه 3-4 میل بیایید پایین‌تر سوزن رو بذارید. درجه دوختی که برای دوخت این درز استفاده میکنید درجه متوسط رو به بالا باشه، نه خیلی زیاد نه خیلی کم. 2.5 یا 3 درجه مناسبیه. خب این دوخت رو میزنم. خب این مسیر رو دوختم، با دستم یه بار میکشم که لیویردار نباشه، یه اتو روش میزنم و میام برای ادامه کار. خب حالا اضافات دوختم رو به حد 2-3 میل میرسونم. حالا این رو برمیگردونم. این دفعه الان دیگه میشه اینجا پشت پارچه من. میرم به سمت داخل، این رو مرتبش میکنم. نکته رو که باید توجه کنین، اون دوخت اولیه که شما رفتین از سمت روی کار، این دوخت اولیه از زاپاس دوختتون حدوداً 2 میل داخل تر باشه. مثلا اگر زاپاس دوخت شما اینجا بوده و 1 سانت بوده، شما به اندازه 8 میل داخل برید و دوخت بزنید. یعنی 2 میل کمتر از زاپاس دوختتون رو شما بدوزید. خب این رو تا میکنم. الان دیگه اینجا پشت پارچه است. حالا میذارم زیر پایه. من 2 میل اینجا فاصله داشتم دیگه، یعنی 2 میل من کمتر دوخته بودم دوخت اولم رو. به فاصله 2 میل یا نهایتا 1 پایه از لبه دوختم یه دوخت دیگه میرم. حالا موقع دوخت دقیقاً این درز دوخت رو با دستتون بگیرید به این صورت که دقیقاً وسط باشه، این درز دوخت جابجا نشه. یه مقدار خیلی کم بکشید و بدوزید. خیلی کم، کشش خیلی کم.
و یه اتو روش میزنم. ببینید این الان پشت کار دیگه و اینجا میشه روی کار. ما دوختمون رو ابتدای کار از رو دوختیم، دوخت دوممون رو از داخل رفتیم. یه اتو که روش بزنم درز لباس حریر شما به این صورت دوخته شده، خیلی راحت و تمیز و درزم خیلی سبکه، اضافات دوخت زیادی هم دیده نمیشه، چون ما نمیتونیم پارچه های حریر رو سردوز بزنیم یا اگر یه دوخت معمولی بزنیم یک مقدار که کشش ایجاد شد اون دوخت پاره میشه، ولی این دوخت یک دوخت بسیار قوی و محکمه. تکنیک بعدی که میخوام بهتون یاد بدم دوخت لبه های پارچه حریر. شما دوخت 2 تا درز در پارچه های حریر رو یاد گرفتین. حالا فرض کنید میخواین پایین دامن حریرتون رو تو بذارین یا یک لبه ای از پارچه حریر رو تو بذارین. ما پارچه های حریر رو گفتم مثل پارچه های معمولی نمیتونیم سردوز کنیم و نمیتونیم دوخت بزنیم. باید یه دوختی بزنیم که هم تمیز باشه هم محکم باشه. کاری که میکنم 2 تا روش داره. روش اول اینه که میام به اندازه زاپاس دوختم که معمولا 1 سانتم زاپاس دوخت میذاریم، این لبه رو تا میکنم و زیر چرخ میذارم. سوزن چرخ رو به فاصله 2 میل از لبه‌ای که تا کردم توی پارچه فرو میبرم. گفتم از ابتدام سوزن رو فرو نمیبریم، یه چند میل میایم پایین تر. خب حالا شروع میکنم این زاپاس رو به اندازه 2 میلی که من گذاشته بودم دوخت میکنم. حالا باید موقعی که میدوزیم این دوخت ما در حالت یک مقدار این پارچه رو بکشیم برای اینکه یه دوخت تمیز و صافی داشته باشیم. ببینید من 2 تا نخ اینجا دارم، یکی نخ سوزن یکی نخ ماسوره. این 2 تا نخ رو از قسمت پشت میگیرم و میکشم. در تمام مراحل دوخت این 2 تا نخ توی دست من هستن و دارن کشیده میشن. با این دستم هم که دارم پارچه رو از قسمت جلو میکشم. پس با این حالت شروع میکنم به دوختن. خب حالا اضافات دوخت رو سبک میکنم. حالا یک بار دیگه این رو تا میکنم مجدد به سمت پشت کاره و حالا از روی همین دوخت قبلی که داشتم روش رو یه دوخت میزنم تا جایی که اجازه تا کردن دارم من تا میزنم. ببین من این رو اینطوری هم میتونم تا بزنم، این رو این شکلی هم میتونم تا بزنم. ببینین خیلی باریکتر هم میتونم تا بزنم. تا جایی که اجازه تا کردن دارم این رو تا میزنم. هرچی تایی که میزنید باریکتر باشه دوختتون در نهایت ظریفتره. حالا هم از قسمت جلو میکشم هم دوباره این 2 تا نخ رو از قسمت پشت میکشم و میدوزم. دقیقاً سعی کنید روی دوخت قبلیتون دوخت بزنید. ببینید در نهایت تمیزدوزی لبه پارچه حریر به این صورت در میاد. خب این یک روش. بریم برای روش دوم. توی روش دوم من از یه تیکه نوار گرن استفاده میکنم. نوار گرن یا تور دبی نوارهایی هستن که به پهناهای مختلف توی خرازی ها به فروش میرسن، برای معمولا لباس های مجلسی استفاده میشن. میتونم از این نوار استفاده کنم. میام و یک سر این پهلوی نوار گرنم رو قیچی میکنم. ببینید وقتی قیچی میشه این سرش به این صورت میشه، مثل تیغای ماهی میشه. این سری که قیچی نشده ببینید به این صورته. خب حالا پارچه رو میارم، اون لبه‌ای رو که قرار تمیزدوزیشو انجام بدم از سمت رو، الان اینجا روی پارچه به سمت من قرار داره، از سمت رو این نوار گرن یا تور دبی رو میذارم، میدوزم به لبه پارچم. نیازی نیست زاپاس دوخت زیادی بذاریم. ببینید سوزن با لبه کارم به اندازه 1 پایه فاصله داشته باشه کافیه. این نوار دبی کش میاد، اصلا موقع دوختن نکشیدش، در حالت معمولی و عادی بذارید روی پارچتون رو بدوزید. حالا برش میگردونم، میبرم به سمت داخل. ببینید اینجا رو بود، از رو دوختم. حالا نوار رو برمیگردونم میبرم به سمت داخل. الان نوار اومد به سمت داخل و شروع میکنم یه دوخت میزنم.
برای اینکه کنترل خوبی داشته باشم روی دوختم. دوخت تمیز همیشه به سمت رو قرار داره. الان اینجا روی پارچه است. ببینید یه بار دیگه بهتون نشون میدم. اینجا روی پارچه بود. دوخت اولم انجام دادم، برش گردوندم، بردم به سمت داخل. حالا از سمت رو دوباره یه دوخت میزنم. دوباره موقع دوخت این دوتا نخ رو میکشم. دوباره به فاصله 1 پایه، سوزن با لبه کارم 1 پایه فاصله داره، میدوزم. خب حالا نوار گرن رو میکشم بیرون. ببینید اون برشی که ابتدا زدم، ببینید چقدر راحت باعث شد که این نوار جدا بشه. ببینید این از نتیجه دوخت به کمک نوار گرن. این از نوار گرن، این هم از دوخت قبلی. به نظر من با استفاده از نوار گرن هم دوختتون راحت تره و هم نتیجه کار تمیزتره. حالا گاهی وقتا نیازه که شما این دوتا لبه رو تمیزدوزیش رو انجام بدین و میخواین اتصالشون اتصال تمیزی باشه. من اگر بیام هر دوتا درز رو با تکنیک نوارگرن یا تکنیک قبلی بدوزم، بعد اتصالشون هم اینجا به این صورت میشه، این گوشه زیاد جالب نیست. پارچه من پارچه ظریفیه. ببینید من اگر همه رو تا کنم نهایتا اون هم به این صورت رو این تا میشه دیگه. اینجا اتصالش ببینید اتصال قشنگی نیست. پارچه من پارچه حریره و اتصالش هم باید اتصال ظریفی باشه. از فرض میکنیم این لبه و این لبه قرار تمیزدوزی بشه و خب اینجاش هم که باید تمیزدوزی اتصالش خیلی زیبا و شکیل باشه. خب میام به اندازه 1 سانت زاپاس دوختی که داشتم تا میکنم. گفتیم برای پارچه‌های حریر زیاد زاپاس دوخت نمیذاریم. از لبه 2 میل فاصله میگیرم. تا اینجا شبیه کاریه که توی روش اول انجام دادیم. 2 تا نخ رو میکشم، با یک دستم این رو میکشم و این مسیر رو میدوزم. مسیری که دوختم رو زاپاسش رو سبک میکنم. زاپاس رو به اندازه 2-3 میل سبک کردم. حالا این یکی درز رو میام دوباره به اندازه زاپاس دوختی که گذاشتم 1 سانتی که گذاشتم تا میکنم. همون کارهایی که برای اون سمت انجام دادم برای این سمت هم انجام میدم. نخ رو از پشت میکشم، میدوزم. زاپاس دوخت این سمت رو هم سبک میکنم. زاپاس دوخت این سمت رو هم سبک کردم. توجه کنید این دوخت از پشت پارچه داره انجام میشه. حالا ببینید این 2 تا لبه رو الان اینجا پشت پارچه است. ببینید اینجا پشت پارچه است. این 2 تا لبه رو اینجوری روی همدیگه میذارم. این نخ رو نباید بچینید. این 2 تا رو به این صورت روی همدیگه میذارم. به فاصله 0.5 سانتیمتر میام پایینتر، یه دوخت اینجا به این صورتی که دارم نمایش میدم یه دوخت اینجا میزنم. درجه چرخ رو حتما روی درجه کم، مثلا روی 1 میذارم. ببینید این نخ رو میکشم، میام اینجا یه دوخت اینجا میرم. خب حالا یه نخ و سوزن خیلی ظریف میارم از قسمت این. الان باید 1 بار دیگه برگرده بیاد و ببینین الان به این صورت بود که من که برش زدم اضافاتشو. حالا این باید 1 بار دیگه برگرده بیاد و 1 دوخت این لبه بخوره. برای اینکه بتونم این گوشه رو تمیز در بیارم یه نخ و سوزن ظریف میارم. این نخ رو ببینید من اینجا یه گوشه تیز مثلثی دارم. این رو وقتی برگردونم یا با یه پنس خیلی نوک‌تیز این رو برگردونید یا با نخ و سوزن. ببینید این سوزن رو میبرم داخل، نمیکشم تا آخر، نخم بیرون باشه. از کنارش 1 میل اونورترش کنارترش دوباره این سوزن رو در میارم. الان این نخ به من کمک میکنه که من این رو به صورت نوک‌تیز، ببینید به صورت نوک‌تیز بتونم برگردونم. خب حالا میام سراغ مرحله دوم دوختم. الان ببینید این قسمت پشت پارچه است که اضافات دوخت داره. دوباره تا میکنم تمام دوختا
از پشت پارچه انجام میشه. یک تای خیلی ظریف شبیه مرحله قبلی روش اول. این رو میکشم از قسمت پشتم. ببینید با این دستم این رو میکشم از قسمت پشتم، این دوتا نخ رو میکشم. به اینجا که رسیدم، حالا این نخ رو میکشم. ببینید این دوتا نخی که اینجاست رو میکشم. این یکی هم، این قسمت هم باید تا بخوره. با یک دستم این لبه رو میکشم، با یه دستم این رو میکشم و تا بتونم این گوشه رو تمیز در بیارم. به انتها که رسیدم، یه بخیه که دیگه مونده بود تمام بشه، سوزن توی پارچه برمیگرده و دوباره این دوتا، حالا این نخایی که اینجاست رو میکشم و روی دوخت قبلیمو دوخت میزنم. حالا دوختم که تمام شد، این نخ رو میکشم بیرون و نتیجه، ببینید نتیجه گوشه‌ای به این تمیزی و زیبایی. شما اگر از هر تکنیک دیگه برای دوخت گوشه های پارچه های حریر استفاده کنید، قطعا نتیجه کار به این زیبایی نخواهد بود. ترفندها و تکنیک های دوختی که بهتون آموزش میدم همه در جهت بهبود دوخت شما و سکه‌دار شدن دوخت شماست. امیدوارم که این ترفندها رو دوست داشته باشین. قبلا یکی از چالش‌های بزرگ که دوخت پارچه‌های کشی بود رو ترفندها و تکنیک‌هاش رو آموزشش رو بهتون دادم. اگر دوست داشتین که چالش‌های دوخت پارچه‌های کشیتون رو برطرف بکنین، ویدیوی بالا رو حتما ببینید.